تک تک آمارهای فیلمی که می‌بینید از وبسایت بانک مرکزی دولت نهم استخراج شده. فکر می‌کنید در سالهای پس از جنگ کدام دولت بیشترین درآمد نفتی را داشته است؟ سال 68 دولت هاشمی آغاز به کار می‌کند. سال 76 دولت خاتمی آغاز به کار می‌کند. سال 84 دولت احمدی نژاد آغاز به کار می‌کند. درآمد نفتی دولت محمود احمدی نژاد به تنهایی و در 4 سال برابر با مجموع درآمدهای نفتی 16 سال دولت‌های هاشمی و خاتمی بوده است. این همه درآمد صرف چه کاری شد؟